توی این ویدیو قراره با همدیگه ببینیم که چطوری با قیف میتونیم طرح‌های گل و گیاه رو اجرا کنیم. ولی اینکه چطوری قیفمون رو بسازیم، چجوری سر قیفمون رو شکل بدیم و چطوری خمیر ریزی رو انجام بدیم، نحوه دست گرفتن قیف، اینکه چه ترفندها و تکنیک هایی رو باید رعایت کنیم و اجرا کنیم، تمام این نکات رو ریز به ریز توی این ویدیو قراره بهتون بگم. اگر دوست دارید که یه کار تر و تمیز انجام بدین و هر تابلوی پینترستی رو میبینید و یا اجراهایی که روی دیوارهای دکوراتیو میبینید، تابلوهای دکوراتیو میبینید، اگر دوست دارید تمام اونا رو بتونید اجرا کنید و هر گل و گیاهی که دوست دارید رو بتونید به صورت سه‌بعدی با خمیر تکسچر با قیف روی تابلوهاتون اجرا کنید، تا آخر این ویدیو همراه من باشید. مطمئنم که از این آموزش 100% لذت خواهید برد و خیلی به دردتون میخوره، به خاطر اینکه تکسچر این روزا خیلی ترنده و ما خیلی توی تابلوهای دکوراتیو ازش استفاده میکنیم، خیلی کاربردیه و اگر شما بلد نباشید که چطوری از قیف استفاده کنید، نمیتونید طرح‌های به این زیبایی رو با ظرافت در بیارید و بتونید کارتون رو خیلی خوشگل و قشنگ اجرا کنید. پس تا آخر ویدیو همراه من باشین تا ببینیم که چطوری میتونیم طرح‌های گل و گیاه رو با قیف با همدیگه با تکسچر اجرا کنیم. لطفاً چنل رو سابسکرایب کنید، ویدیوها رو لایک کنید و من رو به دوستاتون معرفی کنید. بریم برای آموزش. خب من یه طرح اولیه رو اومدم خیلی کم رنگ با اصلا اتود 3/10 روی سطحی که میخوام اجرا کنم کشیدم و این از این جدا. یه سری چیزا رو باید قبل از این که کارمون رو شروع کنیم با تکسچر و قیف بهتون بگم. اینا نکات تکمیلیه. ببینید من اینجا در حال حاضر قیف قنادی یا همون قیف یک بار مصرف دارم. خب این بحثش جداست. اما یه سری پلاستیکای خرید هستن که جنس سفت‌تری دارن نسبت به پلاستیکای عادی. کیسه هایی که میریم مثلا فروشگاه های لباس ازشون خرید میکنیم، یه سری کیسه هایی به ما میدن که این پلاستیکا یه ذره ضخامتشون از پلاستیکای عادی بیشتره. اون پلاستیکا رو میتونید استفاده کنید اگه مثل این پاره نباشه و نو باشه. من نمیدونم چرا بدترین پلاستیک خونمون رو برداشتم. یه پلاستیک نو بردارید از اونا و به مستطیل یا مربعای بزرگ تبدیلش کنید، قیچیش کنید. میتونید با اینا خیلی قیف‌های درجه 1 درست کنید برای موقع هایی که احتیاج به قیف سایز کوچیک داریم. اینو حتما بهتون پیشنهاد میکنم. این از این. مثلا این پلاستیکا ببینید، اینایی که کلفتن خیلی مناسبن برای اینکه ما باهاشون قیف یک بار مصرف درست کنیم. اگر نو باشن و اگر سوراخ نباشه جایشونو، بتونیم ازشون استفاده کنیم. اینو تیکه کنید، مثلا 15x15، 20x20. چیزای قیفای کوچولو میتونید باهاشون قیف بزرگتر هم درست کنید، ولی برای کوچیک‌ها خیلی بهترن. طریقه درست کردن قیف به چه صورته؟ ببینید از یک طرف اینو میگیریم، خب یه دونه 3 گوش درست میکنم و میارمش بالا، میپیچونم به این صورت. اینجای کار هر چقدر که میخوام نازکتر باشه باید تنظیمش کنم. این دیگه نازک بودن و تیز بودنش بستگی به این داره که بخواید چقدر کوچولو موچولو و ظریف درستش کنید.
بعدش هم که این کار رو انجام دادین، بس یه بار دیگه بپیچم، نازک میپیچمش، نگهش میدارم، بهش یه دونه چسب نواری اینطوری قشنگ میزنم که کامل بچسبه، تکون نخوره از سر جاش. قیف دستساز درست میکنیم. میتونید این بالاهاش هم یه چسب بزنید برای اطمینان خاطر. این میشه قیف دستساز ما. هر کاری هم خواستیم بکنیم با این لبش میتونیم انجام بدیم. میتونیم سایزش رو بزرگ کوچیک کنیم، ببریمش، خیلی راحت باهاش کارمون رو انجام میدیم. بریم سراغ مرحله بعد. برای این آموزش چند تا، تقریبا 1 2 تا 3 تا، هر چند تا که دارید، حالا یا دستساز یا ترجیحاً قیف آماده کنار دستتون باشه، پالت کنار دستتون باشه، 1 ظرف آب، یه دونه قیچی، من خودم یه دونه جسم سرتیز آوردم که ازش استفاده کنم، سیخ کبابی چوبی، یه دونه قلمو که میتونه زبون گربه‌ای باشه، من یه قلموی سرتخت آوردم، یه قلموی نازک کوچیک آوردم سرگرد و یه قلموی زبر هم دارم. اینها رو برای احتیاط میذارم کنار دستم، ولی احتمالاً بیشتر از این دوتا سعی میکنم که استفاده کنم اگر لازم شد و بهتون نشون میدم. برای کار کردنم از تکسچر پتینه دارم استفاده میکنم. میتونید از تکسچر سرامیک و یا تکسچر بسکت هم استفاده کنید. اگرم تکسچری دارید که خودتون ساختینش و فکر میکنید که کیفیت خوبی داره، از اون تکسچر هم میتونید استفاده کنید. یه دونم کاردک برای برداشتن و ریختن و اینجور کارهای تکسچر. 1 عدد هم لیوان که بتونیم توش کارهای قیف و اینجور چیزامونو انجام بدیم. تکسچرم رو میریزم روی پالتم. میخوام توی قیف کوچیکم فعلا تکسچر بریزم، اندازه قیف کوچیکم، و کامل ورزش میدم، همش میزنم تا تمام گلوله های داخل تکسچرم از بین بره اگر هست چیزی. و دومین مورد این که اگر هوایی داخل تکسچر من هست خارج بشه. کامل باید 1 بار قبل از اینکه تکسچرتون رو داخل قیفتون بریزید این کار رو انجام بدید. بیشتر به خاطر اینکه تکسچرتون یه حالت 1 دست و بدون گلوله‌ای داشته باشه. گلوله فکر کنم غلطه، گوله درسته، نمیدونم. چیزی توش نباشه دیگه، حالت 1 دستی داشته باشه. بعد از اینکه چک کردیم و تکسچرمون 1 دست بود، میتونیم راحت داخل قیفمون بریزیم. قیفتون رو میتونید اینا رو نه، قیفای 1 بار مصرف رو درش رو باز میکنیم، میذاریمش لیوان برای همین کاره. میذاریمش داخل لیوان، دور قیفمون رو باز میکنیم، دور لیوان، این فضا خالی میشه برای اینکه تکسچرمون رو بریزیم داخل قیف. اوکی، پس تکسچر اینطوری برمیداریم، میریزیم داخل قیفمون. همیشه برای کارهای بزرگ، شاید توی مثلا فیلم ها و این ور اون ور توی مخصوصا اینستاگرام دیده باشین که میان قیفشون رو تا لب به لب پر میکنن. اونایی که مخصوصا سفارش میزنن و اینا چون زیاد مثلا حوصله ندارن که هی قیف پر کنن و اینا، 1 بار که قیفاشون رو پر میکنن دیگه تا لب به لب قیفشون
مواد میذارن. پیشنهادم همیشه بهتون اینه که قیفتون رو نصف پر کنید. هم روی کار کردنتون مسلط ترین، هم هواگیریتون خیلی بهتره موقعی که دارید هواگیری میکنید، هم این که مخصوصا برای اوایل کار خیلی راحت تر میتونید از قیفتون استفاده کنید. بزرگ نیست که شما مجبور باشید، سنگین و بزرگ نیست که شما مجبور باشید یه قیف خیلی بزرگ و اینجوری 2 دستی توی دستتون بگیرید و بخواید باهاش مواد رو بریزید. موادمو برمیدارم، وقتی که دیدم 1 دسته میریزمش داخل قیفم. خیلی ها هم مواد رو یک راست از توی ظرف میریزن داخل قیفشون. دیگه مثلا خیلی حرفه‌ای ان دیگه، نمیدونم، میتونید این کارا رو هم بکنید دیگه، هر جوری دوست دارید. ببینید چه جوری اوکی. اگه اونطوری راحتین اونطوری کار کنید. اگه دوست دارید که خیلی دقیق باشه میتونید این کاری که من گفتم رو بکنید. من نکته هاشم بهتون میگم که اگر خواستید در حین کار رعایت کنید. خب فعلا فکر میکنم این قیف مواد براش کافیه. هر جای کار که احتیاج بود مشکلی نداره. دوباره بالای قیف رو باز میکنم، میام بهش مواد اضافه میکنم. الان انقدر از قیفم 1/3 قیفم مواد داره. برای هواگیری ببینید اینا رو میبینی، اینا هواییه که داخل قیف من هست. برای اینکه این هوا رو بگیرم اول میام ورز میدم همینجا، آروم آروم اینو به سمت پایین تا جایی که میشه به سمت پایین هلش میدم. بعد میام خیلی آروم، بهتون نشون بدم از نزدیک، خیلی آروم میام یه کوچولو، خیلی کم، سر قیفمو یه برش میزنم. ببین چقدر کوچولوه. همینو که برش میزنم با فشار دستم از بالا میاد به سمت پایین و حالا میذارمش سرش و گوشه پالتم، شروع میکنم یه کوچولو دیگه اینو ورز میدم. حالا آروم از بالا مواد رو به سمت پایین هدایت میکنم. خب بعضیا اینجای کار اینو اینطوری میکنن، میپیچونن و مثلا گره میزنن. خب درسته، اون میشه کاملا اوکیه. بعضیا مثل من چی کار میکنم؟ شما هم هر کاری که راحتین انجام بدین. من میام از اینجا، خب برای اینکه موادم برنگرده بالا این کارو میکنم. من میام از اینجا یه دونه اینجوری میکنم، خب بعد اینجا رو کادو پیچ میکنم. از اینجا هم یه دونه اینجوری میکنم، دوباره اینو برمیگردونم، اینم برمیگردونم، اینم برمیگردونم. خب بعد اینجای کارو بچه این روشیه که من انجام میدم. ممکنه شماها دوست نداشته باشین. شما هر جوری که باهاش راحتین انجام بدین. من چون اینو رول میکنم این بالا، خب
هر وقت که استفاده میکنم تموم میشه دوباره یه رول باید بپیچم بیام پایین. به خاطر همین دائم دارم اینو تو دستم میچرخونم. بعد اینجای کار میام با چسب شیشه‌ای یه دونه چسب میزنم اینجا. بعد اصولش اینه که شما اینطوری بگیرید دستتون یا اینطوری بگیرید دستتون. من نمیدونم، هر جوری که راحتین قیفو بگیرید دستتون. ولی من میام اینجوری میگیرم دستم و باهاش خیلی راحت خمیر ریزی میکنم. فشار میدم. اینم خیلی اوکی میاد. خب من میام روی طرحم و سر قیفمو ببینید. یه فشار میدم. یه دونه برش صاف میزنم و شروع میکنم جاهایی که میتونم باهاش طرح صاف بزنم رو طرح میزنم. با استفاده از سری صاف قیفمون میتونیم طرح‌های مختلفی رو اجرا کنیم. اول از همه این که ما برای خطهای صاف، خطوط مبرب و خطوط منحنی میتونیم از این سری استفاده کنیم و همچنین برای زدن طرح‌های ریسه‌ای که به صورتی هستن که نقطه نقطه پشت سر هم اجرا میشن، یعنی میتونیم فشار دستمون رو کنترل کنیم، فشار دست رو زیاد و کم میکنیم و به صورت نقطه نقطه پشت سر هم تکسچر ریزی انجام میدیم و خطوط ریسه‌ای رو اجرا میکنیم که این هم با استفاده از سری صاف قابل اجرا هستش. خطوط ریسه‌ای هم میشه اینطوری باشه که ما قیف رو کامل از روی کارمون برداریم، هم میتونیم با کنترل فشار دستمون این کار رو انجام بدیم. یعنی میتونیم قیف رو از روی سطح کار جدا کنیم و هم میتونیم که قیف رو از روی سطح کار کامل برداریم و دوباره بذاریم. مثل انتهای این کار که میبینید من قیف رو کامل از سطح کار جدا میکنم و دوباره میذارمش روی سطح کار. حالا میام توی طرحم ببینم چه جاهایی رو میتونم باهاش به صورت صاف با سر قیف صافم طرح بزنم. این گلی که اینجا الان میخوام براتون بکشم دقیقاً با سر قیف صاف کشیده میشه. ببینید به این شکله که من سر قیفمو میذارم، دستمو فشار میدم، یک دایره درست میشه و میکشم. دوباره دستمو فشار میدم، یک دایره درست میشه، میکشم. ببینید به این صورت همین حرکت رو اگه سر قیفتون تیز شد بذاریدش، یه کوچولو هول بدید جلو بکشید. دوباره الان تیز شده میذارمش، یه کوچولو هول میدم جلو میکشم. همین حرکت رو قراره تکرار کنیم. میذارم، هول میدم جلو، میکشم. ببینید در انتها به هر جهتی که خواستید باید سر قیفتون رو بکشید، رها کنید. اومدم خط رو ادامه میدم، دوباره میکشمش، به فاصله میدم. هرچی فاصله بیشتر باشه این نازک‌تر میشه. دوباره همینو فاصله‌شو میذارم، دوباره فاصله میدم. برای اینکه
برگاشم بکشیم، دوباره دستمو میذارم اینجا، دستمو میکشم بالا، میام پایین، فشار دستمو بیشتر میکنم، از انتها میکشم بالا. یک بار دیگه این کار رو تکرار میکنم. ببین میارم بیرون یک کوچولو، دوباره میذارم کنارش، یک بار دیگه تکرار میکنم، در انتها میکشم. همینو دوباره تکرار میکنم، میکشم بالا، رها میکنم. یه دونم اینجا داره که دوباره همین کارو میکنم، رها میکنم. نوع بعدی که به جای صاف یه دونه 30 درجه به صورت کج سر قیفم رو میبرم. سر قیفم رو که بریدم، قیفم رو به این سمت میگیرم دستم. سر قیفم رو که به حالت اوریب دیگه کج، به حالت کج که بریدم این طرفی میگیرمش، دقیقاً برعکس. این وری بریدم، این وری میگیرمش، میذارمش پایین و شروع میکنم به فشار دادن مواد و کشیدن برای درست شدن برگ. یه دونه دیگه میزنم. ببینید دستمو میذارم، فشار میدم، فشار میدم، فشار میدم، مواد رو هم میریزم و دستمو میکشم. هر چقدر که این خمیر شما سفت‌تر باشه، این خطا بیشتر خودشون رو نشون میدن. حالا همین هفتی رو به صورت خوابیده میذارم روی سطحم و شروع میکنم به خمیر ریختن. گلبرگامو خمیراشو میریزم. قلمومو داخل آب میبرم، آبشو کمی میگیرم، میکشم به سمت پایین. فعلا بهش اجازه میدم که خودشو بگیره. این برش رو بیشتر میتونیم توی قیف‌های دستساز استفاده کنیم و توی قیف‌های آماده هم میشه ازش استفاده کرد، اما من خودم بیشتر توی قیف‌های دستساز ازش استفاده میکنم برای نقاط ظریف، نقطه‌های کوچیک و خط‌هایی که میخوایم به صورت خیلی ظریف و باریک استفاده کنیم. خیلی قابل استفاده هستش که برای گیاهایی که خیلی با ظرافت قراره انجام بشن خیلی قابل استفاده هست. روش انجام دادنش هم همینطور که میبینید برای گذاشتن نقاط کنار همدیگه میتونید قیف رو از زمین جدا کنید
و خیلی راحت گل هایی که به این صورت انجام میشن و حالا چه پشت سر هم چه با جدا کردن سر قیف میتونید انجام بدین و خیلی هم کارتون قشنگ میشه. میتونید قیفتون رو از زمین جدا کنید یا اینکه پشت سر هم مثل من انجام بدید. گل هایی که شبیه به گل سنبل هست برگهاشون، گل برگهاشون کاملا توی این روش قابل اجرا هستن و خیلی راحت میتونید این ظریف کاری هاشون رو با سرهای سوزنی قیف انجام بدین. برای جاهایی که احتیاج دارید که بیشتر خمیر تکسچر باشه، مثلا برای بالای گلبرگ ها یا بالای گیاه میتونید فشار دستتون رو بیشتر کنید و برای پایین گیاه میتونید فشار دستتون رو کمتر کنید. با کنترل فشار دستتون شما میتونید خمیر ریزی رو هم کنترل کنید. همینطور که میبینید برای ساقه های خیلی نازک هم میتونیم از این سرقیف استفاده کنیم. فقط کافیه که شما موقعی که دارید خمیرریزی رو با این سرقیف انجام میدین دستتون رو با فاصله مناسب از سطح کارتون نگه دارید و کاملا میتونید که به صورت کنترل شده ساقه های بلند و کوتاه رو با این روش انجام بدین و بکشید. همچنین برای انواع کشیدن جزئیات، انواع گل‌ها با ساقه‌های کوتاه و بلند، حتی شیپوری‌های گل‌ها و برای گل‌هایی که شبیه سنبل هستند، برای غنچه‌های کوچیک گل‌ها و همچنین برای گل‌های خود شیپوری میتونید ازش استفاده کنید. برای نقوش اسلیمی میتونید ازشون استفاده کنید و برای جزئیات خیلی ریز و کوچیک توی کارهاتون میتونید از این روش استفاده کنید. برای کشیدن قاصدک ها انواعشون توی سایزهای مختلف و دیتیل هایی که به صورت دایره شکل روی اونها وجود داره هم میتونید ازش استفاده کنید و توی سایزهای متفاوت سریع قیفتون رو تنظیم کنید و دیتیل های اون رو کاملا با اجزاش بکشید. برای درست کردن سری های وی، حالا چه هفتی چه هشتی، بهتون پیشنهاد میکنم که اول توی قیف خالی تمرین کنید، ولی اگر خواستی این کار رو انجام بدین میتونید توی دو حالت این کار رو انجام بدین. یا اینکه سری قیفتون رو به صورت متقارن روی همدیگه آینه‌ای قرار بدین و از وسط یه دونه خط اوریب بزنید که وقتی بازش میکنید شبیه یک هفت یا یک هشت بشه. که اینجا اول سری 8 رو بهتون یاد دادم که چطوری میتونید ازش استفاده کنید و اول باهاش یه دونه براتون اجرا کردم که ببینید به چه صورت میشه ازش استفاده کرد. با تکون دادن دستتون و بالا پایین کردن قیفتون میتونید شیارهای مختلف هم ایجاد کنید. فشار دستتون رو کنترل کنید. بعد از اون شما باید اگر مواد داخل قیفتون هست مواد رو کمی به سمت عقب هدایت کنید که سر قیفتون کاملا صاف باشه و بعد با یه دونه قیچی یه دونه 7 رو یا یک 8 رو به سمت خودتون درست کنید و از اون استفاده کنید. برگ بکشم 8م رو میذارم دقیقاً روی کار، فشار میدم رها میکنم به این صورت. یه دونه برگ دیگه براتون میزنم سر قیفم، فرم هشتیه. 8 رو کامل میذارم روی کار، فشار میدم و رها میکنم.
سر قیف رو میذارم روی کار. رها میکنم. اگر که بخوام برگم کاملا از هم حالت جدا داشته باشه میذارم، فشار میدم میام عقب، دوباره فشار میدم میام عقب، فشار میدم میام عقب، فشار میام عقب. به همین صورت ببینید دائم دارم فشار یکسان وارد میکنم و میام به سمت عقب. اینجوری فرم برگم از هم جدا هستش و میکشم به همین راحتی. و اینجا هم میام روی قیفم یه برش میزنم، از این طرف هم یه دونه برش میزنم مثل یه دونه به علاوه که به 4 قسمت تقسیم بشه. میام شروع میکنم باهاش برگای کوچولو کوچولومو به صورت شیاردار میام از اینجا میذارمش، فشار دستم رو بیشتر میکنم و رها میکنم. اینجا میکشم میذارم، فشار دستم رو بیشتر میکنم و رها میکنم. یه دونم اینجا میذارم، فشار دستم رو بیشتر میکنم و رها میکنم. اینجاشم میارم پایین. حتی مثل گل رز بکشم. ببینید میذارم برمیدارم، میذارم برمیدارم. نه گل رزا، مثل قنچه های کوچولو کوچولو. و اینو از این گوشه میگیرم شبیه یه دونه برگ میکنم. اینم همینطور میگیرم شبیه یه دونه برگ میکنم. قیف دستازی که درست کردم و سرشو خیلی کوچولو، خیلی کم و نازک میبرم، خیلی کوچولو.
امیدوارم که از این ویدیو و این آموزش لذت برده باشید و براتون مفید بوده باشه. من سعی کردم که هر چیزی که تونستم رو تو این آموزش بهتون بگم و بگنجونم. اگر چیزی از دستم در رفته بود که یادم رفته بود بهتون بگم رو ازتون عذرخواهی میکنم. امیدوارم تونسته باشم آموزش کاملی رو در اختیارتون گذاشته باشم. ممنون که ویدیو رو تماشا کردید. اگر تا اینجای ویدیو با من بودین ازتون واقعا سپاسگزار و ممنونم و ممنون که ویدیوها رو لایک میکنین و با لایک کردن ویدیوها از چنل خودتون و من حمایت میکنین و چنل رو سابسکرایب میکنین و منو به دوستاتون معرفی میکنین. از حمایتاتون همیشه ممنونم. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار. راستی اگر از این ویدیو خوشتون اومد، این 2 ویدیویی که اینجا براتون میذارم هم حتما ازش خوشتون میاد، چون اونها هم 2 پکیج کامل تکسچر آرته که کار کردن با تکسچر رو بهتون گفتم. اونا دیگه با قیف نیستن، منتها 0 تا 100 کار کردن با تکسچر رو بهتون توی اونا آموزش دادم. یکیش که واقعا یه ورکشاپ کامله و اون یکی هم دوباره کار کردن 0 تا 100 با خمیر تکسچره. بهتون پیشنهاد میکنم این 2 ویدیو رو هم از دست ندین.